بینندگان عزیز و ارجمند، به برنامه دهکده جهانی امروز خوش آمدید. در هر کجای این دنیا که زندگی میکنید امیدوارم که آرامش در دلهاتون برقرار باشه، سالم، سلامت در هر جای دنیا زندگی همراه با آرامشی رو داشته باشید. مطلب امروز برنامه دهکده جهانی مطلب خیلی جالب، خیلی متفاوت، خیلی به درد بخوره. امروز ازتون دعوت میکنم هر کی، چه زن، چه مرد، چه بچه، چه بزرگ، برنامه امروز رو حتما نگاه کنه، چون همیشه یه فرمول رو میخواستیم پیدا کنیم در دنیا که به ما بگه که چگونه رفتار انسانها رو بتونیم ارزیابی کنیم و با توجه به اون رفتار بتونیم عکس‌العمل درستی رو و بدونیم چگونه با هر کسی رفتار کنیم. خیلی جالب ران هابارد اومده انسانها رو دسته‌بندی کرده، فرمولی رو برای شناخت انسانها اول که بشناسیم هر کسی جزء چه دسته است و بعد از اینکه افراد رو شناختیم و در کاتگوری خودش قرار دادیم بدونیم که حالا با چجوری رفتار کنیم. هر فردی چگونه باید شناخته بشه اول و دوم چگونه با انسانها باید رفتار کنیم. چیزی که همیشه همه سالهای زندگیمون میگفتیم کاش که مثل فرمول ریاضی و فیزیک این هم فرمولی داشت و ما خیلی راحت میتونستیم بفهمیم که با انسانها چگونه رفتار بکنیم، چگونه باید هر کسی باش رفتار بشه. خیلی جالبه. با ما باشید با برنامه دهکده جهانی امروز از شبکه خوب ITN.